سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره با همدیگه واش کوره بسازیم و روی صفحات کوره اعمالش کنیم. حتما میپرسید که واش کوره چیه؟ واش کوره مخلوطی از مواد معدنی نسوسه که روی صفحات کوره اعمال میشه تا از چسبیدن ذرات لعاب و مواد مذاب بر روی صفحات جلوگیری کنه. به اعمال واش کوره روی صفحات کوتینگ میگن. مواد معدنی موجود در واش کوره دمای پخت خیلی بالایی دارن و توی کوره های پایین 1300 درجه نیم پخت میشن و هرگز پخت کامل براشون اتفاق نمیفته. این لایه محافظ از آسیب به آثار سفالی و همچنین از خراب شدن صفحات کوره جلوگیری میکنه. برای درست کردن واش کوره احتیاج داریم به اکسید آلومینیوم یا همون آلومینا، آب، کاولن و همچنین چسب CMC. خب بیایید بریم با همدیگه تا فرمول واش کوره رو با همدیگه یاد بگیریم. واش کوره فرمول‌های مختلفی داره، ولی این فرمولیه که من ازش استفاده کردم و خیلی راضیم. فرمولش به این صورته که کاولن 10%، اکسید آلومینیوم 90%، چسب CMC 0.5%. حالا من میخوام چون تعداد صفحاتم خب بیشتره، میخوام مقدار 500 گرم از این مواد رو آماده کنم. برای اینکه بتونم 500 گرم از این مواد رو آماده کنم، اینجا گفتیم کاولن 10%. پس ما میگیم 10% 500 گرم که اینو اگه ضرب کنیم میشه 50 گرم. برای اکسید آلومینیوم 90% گفتیم، میگیم 90% 500 گرم میشه 450 گرم. چسب CMC 0.5% 500 گرم که میشه 2.5 گرم. پس ما باید برای 500 گرم واش کورمون 50 گرمش کاولن استفاده کنیم، 450 گرم آلومینا و 2.5 گرم چسب CMC. حالا بریم که با همدیگه مواد واش کورمون رو درست کنیم. الان 450 گرم آلومینا رو داخل ظرفمون میریزیم. بعد کاولن 50 گرم رو اضافه میکنیم. شروع میکنیم به اضافه کردن آب، ولی آب رو کم کم اضافه کنیم. غلظتش باید مثل خامه سنگین یا عسل رقیق شده باشه. خیلی با حوصله باید اینو هم بزنید.
چسب CNC رو حالا بهش اضافه میکنم. خب حالا صافی رو قرار میدم اینجا. موادمون رو از صافی رد میکنم. حالا بریم برای اعمال واژه کورمون به صفحاتمون. خب مخروطمون که آماده شده، واژه کوره غلظتش رو می‌بینید مثل یه خامه سنگین شده. صفحه کورمون رو من آماده گذاشتم اینجا. حالا با استفاده از یه قلمو پهن شروع می‌کنم به اعمال واژه کورمون. باید حتما حواستون باشه که فقط اینو یک طرفش بزنید، حتی به این گوشه های صفحتون نخوره، چون روی لعاب و ظروفاتون ممکنه ریزش داشته باشه. حتما قبل از اعمال واژ صفحاتتونم تمیز کنید که هیچ گرد و خاکی روشون نباشه. من جاهایی رو که حس میکنم نگرفته، برای اینکه کلوف نشه قلم رو به آب آغشته میکنم و روش میکشم، هم سطحش صاف شو هم جاهایی که نگرفتن بگیرن. یه دقیقه 2 دقیقه بهش زمان میدیم تا این صفحمون یکم خشک بشه. بعد در جهت مخالفش هم یه دست میکشیم. فقط دقت کنید که این ضخامتمون از 1 میلیمتر هم کمتره. این ضخامت باید حواستون بهش باشه حتما. خب لایه اول خشک شدش. حالا ما میایم لایه دوممون رو در جهت برعکسش میکشیم. من با کاردک بغل کار تمیز میکنم. ممکنه روی سطحمون ریزش داشته باشه.
اعمال واش کوره رو میتونید به وسیله پیستوله یا اسپری هم انجام بدید. فقط حتما حواستون باشه که این ضخامت 1 میلیمتر یا کمتر از اون باشه، چون اگر ضخیم بشه ترک میخوره. بعد از اینکه اعمالش هم کردید، حتما حواستون باشه که بذارید خشک بشه. حتی میتونید این صفحه ها رو روی بخاری هم بذارید تا خشک بشه. بهتره که این صفحات رو یک بار به همراه کوره بیسکویت بپزید و بعد از اون برای کوره لعاب ازشون استفاده کنید. معمولاً هم سالی 2-3 بار احتیاج هست که صفحاتتون رو دوباره واش بزنید که این البته به میزان خرابی واش صفحاتتون بستگی داره. امیدوارم که این آموزش به دردتون خورده باشه. پس حتما با لایک و کامنتاتون ازمون حمایت کنید و این کانال رو به دوستانتون معرفی کنید. در ضمن سابسکرایب هم یادتون نره و زنگوله رو روشن کنید تا از آموزش‌های بعدیمون جا نمونید. پس تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.